مطمئناً برای همه شما پیش اومده که برای انجام آزمایش به آزمایشگاه مراجعه کرده باشین. وقتی برای انجام آزمایش خون میری آزمایشگاه، احتمالاً لوله‌های رنگی که فرد نمونه‌گیر برچسب مشخصاتت رو روش میچسبونه دیدی. میخوای راز این لوله‌ها رو بدونی؟ هر کدوم از این لوله‌ها مخصوص یک گروه آزمایش خاص هستند. من توی این ویدیو میخوام واسه‌تون سوال‌هایی که شاید حین خونگیری در مورد این لوله‌ها پیش میاد رو پاسخ بدم. ما در آزمایشگاه تشخیص طبی انواع لوله‌ها رو داریم. بعضی از این لوله‌ها حاوی موادی هستند و بعضی‌ها مواد خاصی ندارن. در ادامه می‌بینیم که این مواد چی هستند و کارشون چیه. لوله‌هایی که حاوی مواد خاصی نیستند، در واقع نمونه خونی که وارد این لوله‌ها میشه باید لخته بشه. این لوله‌ها معمولاً برای انجام تست‌های هورمونشناسی مثل تست‌های تیروئید، تست‌های FSH، LH، پرولاکتین، تست‌هایی مثل ویتامین‌ها، ویتامین D، ویتامین B12، تست‌هایی مثل تست پروستات و خیلی تست دیگه از اونها استفاده میشه. و همچنین از این لوله‌ها برای انجام تست‌های بیوشیمیایی هم استفاده می‌کنیم. تست‌های بیوشیمیایی مثل تست‌های قند، چربی، تست‌های آنزیم‌های کبدی، کلسیم، فسفر و تست‌های زیاد دیگه‌ای. در واقع لوله‌هایی که ما توی اونها نمونه خون رو بدون هیچ ماده‌ای وارد می‌کنیم و باید لخته بشن، تست‌های خیلی خیلی زیادی رو باهاشون انجام میدیم. بعضی از این لوله‌هایی که خون باید توشون لخته بشه حاوی ژل هستن و بعضی هاشون هم که لوله‌های شیشه‌ای معمولی هستن. لوله‌های ژلدار در واقع این ژل باعث میشه که هنگام سانتریفیوژ ژل بین نمونه سرم و سلول‌های خونی فاصله بندازه و جداسازی نمونه سرم از سلول‌های خونی راحت‌تر صورت بگیره. این نمونه‌ها بعد از اینکه خون داخلشون لخته شد باید سانتریفیوژ بشن و نمونه سرمشون جدا بشه. گروه دوم از این لوله‌هایی هستند که حاوی موادی‌اند. این مواد در واقع ضد انعقادها هستند. ضد انعقادها باعث میشن وقتی که ما خون رو داخل لوله‌ها میریزیم، این خون دیگه لخته نشه. و همین ضد انعقادها انواع مختلفی دارن و توی لوله‌های مختلف مقدارشون هم متفاوت هستش. یکی از این ضد انعقادها EDTA هستش، یکی دیگه از این ضد انعقادها سیترات هستش. لوله‌های حاوی EDTA که ممکن هستش حاوی EDTA جامد یا EDTA مایع باشند، معمولا برای تست‌های خونشناسی استفاده میشن. تست‌هایی مثل CBC که ما با این تست سلول‌های خونی رو میشماریم، تست‌هایی مثل تست‌های هموگلوبین الکتروفورز که انواع هموگلوبین‌های شما رو اندازه‌گیری می‌کنیم و حتی تست ساده گروه خون رو هم با این لوله‌ها انجام میدیم. این لوله‌ها که حاوی EDTA هستن معمولا رنگشون بنفش هستش یا اینکه رنگشون ممکنه سبز باشه. و لوله‌های حاوی ضد انعقاد سیترات یک ضد انعقاده که هم برای تست‌های انعقادی استفاده میشه و هم برای تستی مثل ESR. ESR یک تست هستش که در التهابات، عفونت‌ها این تست افزایش پیدا میکنه. ESR در واقع همون تستی هستش که پزشک‌ها در دوران کرونا به همراه تست CRP درخواست میدادن. در مورد این تست ها و روش های انجامشون توی ویدیوهای بعدی براتون صحبت میکنم. میزان سیترات در این لوله ها متفاوت هستش. لوله های آبی برای تست های انعقادی استفاده میشن و گاهی هم این لوله ها بنفش هستند. تست هایی مثل تست پیتی، تست PTT، همچنین بعضی از تست ها مثل دیدایمر که برای وجود لخته توی رگ ها استفاده میشه، تست فیبرینوژن و بسیاری تست های دیگر از تست های حاوی سیترات استفاده میشه. لوله هایی که درب سیاه دارن در واقع مخصوص تست ESR هستن و لوله هایی که درب آبی و گاهن بنفش دارن مخصوص تست های انعقادی مثل PT و PTT هستن. میزان خونی که وارد این لوله ها میشه مشخصه و نباید کم یا زیاد بشه، چون اگر میزان خون کم یا زیاد بشه در نتیجه آزمایش اشکال ایجاد میکنه. و این لوله ها بعد از پر شدن حتما باید روی میکسر قرار بگیرن تا خون به خوبی با ضد انعقاد مخلوط بشه و لخته نشه. حتی ترتیب پر کردن لوله های آزمایش هم مهمه. پس هر بار که این لوله ها پر میشن یه کار ساده نیست. پشتش کلی دقت، تجربه و مسئولیت هستش. اگر میخوای باز هم در مورد آزمایشگاه و نحوه انجام تست های آزمایشگاهی اطلاعات به دست بیاری، همچنان پیگیر ویدیوهای من باش. ممنون که وقت گذاشتی و این فیلم رو تماشا کردی.
مطمئناً بعد از دیدن این ویدیو هر وقت به آزمایشگاه مراجعه کردی با دید دیگری به این لوله ها و نحوه پر شدنشون نگاه میکنی. راستی من مرضیه هستم و میخوام شما رو با دنیای واقعی آزمایشگاه آشنا کنم. دنیایی که خیلی از افراد دوست دارن پشت صحنه انجام تست‌های آزمایشگاهی رو بدونن. تست‌های مختلفی مثل انجام تست‌های ساده مثل گروه خون، تستی که در عین سادگی بسیار حساسه. من اینجا بهتون انواع گروه خون رو یاد میدم و در مورد اینکه چند نوع گروه خون داریم باهاتون صحبت میکنم. اینجا پشت صحنه انجام انواع تست های آزمایشگاهی رو با هم میبینیم. از ساده ترین تست های آزمایشگاهی مثل گروه خون تا پیچیده ترینشون. با بخش‌های مختلف آزمایشگاه آشنا میشید. بخش‌هایی مثل نمونه‌گیری که شما توی این بخش حضور دارید و می‌بینید که فرد نمونه‌گیر چطور از شما نمونه‌گیری میکنه و خون شما چطور توی لوله‌های آزمایشگاهی تقسیم میشه. همچنین من اینجا چیزهای مختلف دیگه‌ای بهتون نشون میدم مثل کار با ابزارهای آزمایشگاهی. اینجا میبینید که با هر ابزار آزمایشگاهی ما چطور کارهای آزمایشگاهی رو انجام میدیم. اینجا بهتون نشون میدم که نمونه‌های خونتون بعد از اینکه وارد آزمایشگاه شدن چه اتفاقی براشون میفته، چطور باید اونها رو سانتریفیوژ کنیم. اینجا میبینید که نمونه هاتون چطور باید سانتریفیوژ بشن و برای قرار دادن نمونه ها در سانتریفیوژ ها چه اصولی رو ما باید رعایت کنیم که بتونیم به خوبی از نمونه های شما نگهداری کنیم. مطمئناً همه شما میدونید که آزمایشگاه فقط به نمونه های خون ختم نمیشه و ما نمونه های ادرار و مدفوع رو هم در آزمایشگاه داریم و برای انجام کارهای آزمایشگاهی روی نمونه های ادرار و مدفوع مطمئناً به یک بخش مهم مثل بخش میکروب شناسی نیاز داریم. بخش مهم میکروب شناسی که ما توی این بخش انواع نمونه های میکروبی رو کشت میدیم. نمونه هایی مثل ادرار، مدفوع، نمونه کشت زخم و انواع مختلف نمونه های دیگه. اینجا علاوه بر اینکه ما نمونه های میکروبی رو کشت میدیم، گاهی خودمون محیط کشت باید بسازیم. محیط کشت های تشخیصی. علاوه بر این با بخش های آنالیز ادرار هم آشنا میشیم. اینجا بهتون نشون میدم که چطور با دستگاه های مختلف آزمایشگاهی کار میشه و با هر یک از دستگاه های آزمایشگاهی ما کدوم تست رو روی نمونه های خون شما انجام میدیم. اینجا دنیای شگفت‌انگیز دستگاه های آزمایشگاهی و ابزارهای آزمایشگاهی هستش. دنیایی که شاید خیلی از شما دوست داشته باشین با پشت صحنه‌اش آشنا بشید. دنیایی که ما با استفاده از یک قطره خون شما کلی اطلاعات کسب می‌کنیم. من اینجا نحوه انجام تست‌های هورمونی رو با دستگاه‌ها بهتون نشون میدم. دستگاه‌های آزمایشگاهی که پیچیدگی‌های خاص خودشون رو دارن و اینجا من بهتون نشون میدم که چطور این دستگاه‌ها کار میکنن و چطور نمونه‌های شما توی این دستگاه‌ها قرار میگیرن و نتیجه آزمایش‌های شما چطور توسط این دستگاه‌ها ثبت میشه. اینجا دنیای شگفت‌انگیز آزمایشگاه است. علاوه بر این که ما با دستگاه‌ها کار می‌کنیم، خیلی وقتها تست‌های آزمایشگاهی با روش‌های دستی انجام میشه. روش‌های جذاب مثل روش الایزا. روشی پر از رنگ‌های جذاب. روشی که باید با دقت و سرعت زیاد انجامش بدیم. این بخش آزمایشگاه بخش بسیار جذابیه که مطمئنم شما از دیدنش لذت میبرید. اینجا من بهتون نشون میدم که تست های انعقادی چطور انجام میشن. تست هایی که نیاز به چشم های تیزبینی دارن. اینجا بهتون نشون میدم که چطور نمونه های خون شما رو رنگامیزی میکنیم و بعد از اینکه رنگامیزی نمونه خون شما انجام شد چه اتفاقی برای این نمونه های خون میفته. و زیر میکروسکوپ ما چه چیزهایی رو توی نمونه های خونی که رنگامیزی کردیم میبینیم. مطمئناً خیلی از شما سلول های خونی رو زیر میکروسکوپ ندیدین.
و از دنیای شگفت‌انگیز زیر میکروسکوپ بی اطلاع هستین. اینجا من بهتون سلول‌های خونیتون رو زیر میکروسکوپ نشون میدم. گلوبول‌های قرمز، گلوبول‌های سفید و پلاکت‌ها زیر میکروسکوپ خیلی جذابن. اگر از فضای آزمایشگاه و پشت صحنه انجام تست‌های آزمایشگاهی روی انواع مختلف نمونه‌های آزمایشگاهی خوشت میاد، پیگیر فیلم‌های بعدی من باش. توی فیلم‌های بعدی مطمئناً چیزهای جذاب‌تری رو خواهی دید. و در آخر باز هم ممنونم که تا اینجا همراه من بودی. امیدوارم اطلاعاتی که من اینجا در اختیارت گذاشتم حتی اگر کم ولی برات مفید بوده باشن. حتما پیگیر ویدیوهای بعدی من باش و همینجا به هم بگو که دوست داری ویدیوهای بعدی من در مورد کدوم تست آزمایشگاهی باشه.